دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. همونطور که چشمام روی هم بود و خدا رو تو دلم صدا میزدم تا کمکم کنه، یهو با داد آقا بزرگ از جا پریدم. جوری فریاد میکشید که صداش کل عمارت رو برداشته بود. به خانم بزرگ تشر میزد. اما خانم بزرگ کوتاه‌بیا نبود. چیکار کنم باقر خان؟ برم اینجا و بسپرمش به تو؟ یعنی تنبیهش میکنی؟ یا اینکه مجازات فقط مال من و نوه‌های حلالزاده منه؟ این حرفا رو با قیس میزد و من نفرت رو تو چشماش میخوندم. اما بالاخره آقا بزرگ با داد و فریادم که بود متقاعدش کرد که بره بیرون. لحظه آخری که میخواست از عمارت ما خارج بشه، جوری برگشت و نگام کرد که 4 ستون بدنم لرزید. از اون ور کارد میزدی، نه آقا بزرگ و نه آقا جونم خون پس نمیدادن. بعد از رفتنش آقا بزرگ دست به قلبش برد و روی اولین صندلی که کنار دستش بود نشست. منم که انگار چسبیده بودم به همونجا و از عاقبتی که نمیدونم چطوری میشد به شدت وحشت داشتم. آروم زهرا رو صدا کردم. دوید اومد کنارم و زمزمه کردم: منو ببر به اتاقمون. زهرای بیچاره که تازه حالش داشت خوب میشد منو کشون برد تو اتاق و روی تختم دراز داد. آبجی، اینا کی بودن؟ نمیدونم زهرا. به قرآن تو عمرم ندیده بودمشون. پس از کجا میدونستن تو پشتت ماه گرفتگی داری؟ اونقدر حالم دگرگون بود که دستم روی سرم گذاشتم و با گریه گفتم: والا نمیدونم. بلا نمیدونم از کجا فهمیدن. زهرا که حال خرابمو دید دستمو گرفت و گفت: یکی میخواد خرابت کنه آبجی. میخواد خراب کنه؟ کرده زهرا، کرده. زهرا کمی دلداریم داد. بعدم رفت بیرون تا برام آب قندی بیاره. چون اونقدر حالم بد شده بود که کل اتاق دور سرم میچرخید. دستم رو روی پیشونیم گذاشتم و گفتم: خدایا، من که با کسی نخوابیدم. اینا از کجا خبر داشتن؟ چقدر راحت به گناه نکرده محکوم شدم. اصلا از روز اولی که رسولو دیدم نباید اینقدر مطمئن می بودم کاری نمیکنه. محال بود زهرشو به هم نریزه. سرم داشت میترکید و چشمم داشت در میومد. قبل از زهرا آقا جانم و آقا بزرگ وارد اتاق شدن. اونقدر از حرفایی که توی اون جمع شنیده بودم و تهمتایی که بهم زده بودن حالم بد بود که احساس شرمندگی میکردم. هر دو صورتشون از خشم قرمزی میزد و عرق کرده بودن. آقا بزرگ قفل پشت در رو انداخت و گفت: اینا چی میگفتن چکاوک؟ از شدت فشار و اضطراب به گریه افتادم. به خدا هیچ وقت هیچ جایی من این دوتا رو ندیدم آقا بزرگ. به جان خودم، به روح مادرم قسم، نمیدونم از کجا فهمیدن. و دست روی صورتم گذاشتم و با شرمندگی بیشتر از قبل به آقا جانم گفتم: آقا جان، دست روی قرآن میذارم. به خدا من اون دوتا رو اصلا ندیدم. آقا بزرگ کلافه سرش رو تکون داد و از اتاق زد بیرون. آقا جانم هم پشت سرش رفت بدون حتی یک کلمه حرف زدن. و من تا آخر اون روز دیگه اونا رو ندیدم. روزای بعد از اون اما صدای داد و فریاد از اتاق خانم بزرگ تموم حیاط رو میگرفت. آقا بزرگ فحش میداد و داد میکشید و رسول رو متهم میکرد. حتی کلی آدم پی اون دوتا فرستاده بود. اما نتونسته بودن حتی نشونی از اونا پیدا کنن. چه رسد به خودشون. اما من اون وسط سر تا پا عذاب وجدان بودم. چون آقا بزرگ به خاطر اعتماد بیچون و چرایی که به هم داشت زمین و زمانو به هم دیگه میدوخت و همین پشت منو میلرزون. انگار میدونستم که تهش یه جوری رسوا میشم و همه چیزمو از دست میدم. اون همه دعوا اما بالاخره کار خودش رو کرد و آقا بزرگ خانم بزرگو مجبور کرد ما رو دعوت کنه خونش تا جلوی همه ازمون عذرخواهی کنه. اون روز اما از صبح دلم شور میزد. آقا جان مثل تمام اون روزای گذشته تو خودش بود. زهرا هم سردرد و بهونه کرد تا نیاد. پاهام برای رفتن به عمارت خانم بزرگ میلرزید. وارد خونه که شدیم دیدیم همه نشستن. رسول و زن و بچهش، عیسی و زن و بچهش و فیروزه و شوهرش و بچه‌هاش. خانم بزرگم با لبخندی فاتحانه بالای مجلس نشسته بود. میدونستم میخواد بی‌آبروترم کنه، اما تصمیم داشتم هاشا کنم و دست روی قرآن بذارم که اون دوتا مرد رو هرگز ندیدم. نشستیم و ازمون پذیرایی شد. رسولم با اون چشمای بابا قوری و نگاه هیزش داشت قورتم میداد. کمی که گذشت در باز شد و یه زن وارد شد. زنی که من اونو هم هرگز ندیده بودم. واسه همینم دلم بد جور شور افتاد. آقا بزرگم وارد شد و نشست سر جاش و رو کرد به خانم بزرگ. همه منتظرن جواهر. خانم بزرگ گلویی صاف کرد. ما برای یه هدف اینجا جمع شدیم. آقا جانم اخمالود گفت: چه هدفی؟
آزار اذیت من. همونطوری که تموم این سالها قایمکی این کارو میکردید. چی شده؟ الانم نوبت بچه‌هام شده؟ نه سهراب. این دختر میراثدار بخش قابل توجهی از ارث پدرته. هیچ کدوم از نوه‌هام که اینجا نشستن همچین ارثی بهشون نرسیده. خب نباید بدونیم چطور دختریه؟ آقا جانم کفری همونطور که دستشو مشت کرده بود گفت چجور دختریه؟ سر سفره پدر مادرش بزرگ شده. اگه حرفی جز عذرخواهی دارید من اینجا نمیشینم. نمیذارم خودم و دخترم رو تحقیر کنید. صبر کن پسر. منوچهر و سردارم اینجان. و پشتبند حرف خانم بزرگ در سالن باز شد و واسه یه لحظه من خودم رو مرده دیدم. یعنی منوچهر و سردار اگه میفهمیدن چی شده یا اگه حتی ذره خبر داشتن منو زنده میذاشتن. نه محال بود. هیچ کاری هم که با راست و دروغ حرف دیگرون نداشتن. خوب میشناختمشون. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که خانم بزرگ اشاره زد بهشون. بشینید پسرا. منوچهر و سردار نشستن یه گوشه و با چشمای مثل دو کاسه خون به من نگاه کردن. اونقدری میشناختمشون که بدونم ماجرا رو از دهن دیگرون شنیدن و اومدن تا دمار از روزگارم در بیارن. خانم بزرگ با لبخند هرس در بیاری همه رو دعوت به آرامش کرد و زنی که نمیشناختم و مخاطب قرار داد. از بین این خانوما و آقایون میتونی بگی چکاوک کدومشونه؟ زن سرشو به نشونه منفی تکون داد. بعد از اون خانم بزرگ رو کرد و منو گفت تو این زنو میشناسی؟ با اینکه نمیشناختمش اما میدونستم باید بگم میشناسم. اما حتی فکرم هم کار نمیکرد که بگم اون کیه یا از کجا اومده. واسه همین سرم و ناچار به علامت منفی تکون دادم. خانم بزرگ خنده مستانه ای کرد و دستاشو چند بار به هم کوبید و گفت دیدی راست میگفتم؟ چیو؟ این زینبه. سرکارگرت وقتی تو شالیکوبی حسین علی خان کار میکردی. قلبم ریخت و دوباره نگاش کردم و این بار تظاهر کردم که چهره‌اش شدم اومده و گفتم بله بله من نشناختمشون. وگرنه خانم بزرگ دستشو بالا برد. دیگه نمیخواد دروغ سرهم کنی. فیروزه تو بگو چیا فهمیدی؟ عمه گلویی صاف کرد. راستش بعد از اعترافات اون دوتا مرد و جار و جنجالایی که توی امارت پیش اومد تصمیم گرفتم برم خونه زیور خانم. واسه همین یه روز لباس مبدل پوشیدم و رفتم اونجا. یه صبح تا غروب مجبور شدم اونجا کیشیک بدم تا بالاخره تونستم یه دختر رو پیدا کنم که حاضر بشه در ازای کمی پول با من حرف بزنه و همون بهم گفت که یه دختر دقیقاً برای 1 سال اینجا کار میکرد که دیگه قبل از عید نیومده بود. میگفت زاغ بود، دماغ کوچیکی داشت و هیکل ظریف و متناسبی داشت. دختره گفت اسمش زاغی بود و مشتری هم زیاد داشت. خانم بزرگ دستشو بالا برد که یعنی عمه دیگه صحبت نکنه و گفت خیلی خوب فیروزه، کافیه. چکاوک که تو شالیکوبی نبوده. فیروزه هم که رفته جایی که مرد آدرس داده بودن. دیگه چی میمونه که سر شما دوتا رو از برفیرون بیاره؟ هان؟ موقعی که این حرفا رو میزد آقا بزرگ و آقا جانم و مخاطب قرار داده بود. همه ساکت بودن و حتی صدای نفس کشیدن کسی رو از توی سالن به اون بزرگی نمیشد بشنوی. تا اینکه بالاخره سکوت رو خودم شکستم و با صدای زمزمه وار طوری که از ته چاه در می اومد گفتم من حاضرم دست روی قرآن بذارم که اون 2 نفر رو هیچ وقت ندیدم و با شرمساری تموم اما برای نجات خودم گفتم اصلا برید قابله بیاری تا منو ببینه. حرفم تموم نشده آقا بزرگ گفت پس کجا کار میکردی تو اون 1 سال؟ با صدای گرفته از بغض گفتم نمیتونم بگم کجا ولی میتونم. منوچهر فریاد کشید و حرفم نیمه تموم موند تا آقا جانم بخواد جلوشو بگیره به هم رسیده بود. سردار دوید و موهام توی دستش پیچید و کشون بردنم تو حیاط. اونقدر عصبانی بودن و زورشون زیاد شده بود که هیچ کس جلودارشون نبود. منوچهر فریاد میزد همینجا خونه تو میریزم. هرزگی میکردی واسه ما. سردارم دست کمی از منوچهر نداشت. از درد آخی گفتم و از برخورد تنم به زمین سنگلاخی توی حیاط خون روی زمین جاری شده بود. احساس میکردم دسته بزرگی از موهام کنده شده و تمام تنم زخم برداشته بود. چشمم رو بستم و اشک ریختم. حتی التماسم نکردم. حتی نخواستم حلشون بدم یا جلوشون رو بگیرم. حالا که همه به رازم پی برده بودن و آقا جانم سرشکسته شده بود دیگه هیچ چیزی برام اهمیت نداشت. چشمام بسته بود و تن نحیفم روی زمین کشیده میشد. آقا جانم یه آن فکر کرد مردم. اینو از اونجایی فهمیدم که هراسون دوی سمتم و منوچهر رو به کمک 2 تا از کارگرها هلش شدن عقب که سردار حمله کرد بهم.
سردار رو هم به هر بدبختی بود عقب کشیدن و آقا جانم دستمو گرفت تا بلندم کنه. اما نمیتونستم رو پام وایسم. دوباره تلاش کرد و این بار دستمو انداخت روی دوشش و با اون یکی دستش توی حرکت منو از روی زمین جدا کرد و در آغوشش گرفت و برگشت رو به جمعیت و گفت فردا اول وقت میفرستم پی قابله. تا اون زمان هیچ کس حق نداره حتی سمت اتاق چکاوک بیاد. بعدم رو کرد به یکی از خدمه. آهای پسر، بفرست دنبال طبیبی چیزی بیاد این بچه رو ببینه. آقا بزرگم ما تو مبهوت همونطور که وسط حیاط ایستاده بود فقط ما رو نگاه میکرد. با چشمای نیمه بازم دیدم که منوچهر و سردار وارد عمارت خانم بزرگ شده و همونجا بود که من مطمئن شدم که قراره بمیرم. دیگه هیچ راهی برای قصر در رفتن از این ماجرا وجود نداشت. آقا جانم منو تا در عمارت خودمون برد که آروم گفتم بذاریدم زمین، بقیه را خودم میتونم بیام. مطمئنی بابا؟ بله. خیلی اذیت شدید. میترسم کمرتون آسیب ببینه. آقا مارو منو روی زمین گذاشت و چشمای نگرانش رو به هم دوخت. توی دهنم شوری خون رو حس میکردم و اشکم بند نمیومد و میونه گریه هام به زور گفتم آقا جان به خدا من اون دوتا مرد رو نمیشناختم. به روح مادرم. انگشت اشارش رو روی لباش گذاشت و اون یکی دستش رو روی سرم کشید. سس. هیچی نگو. فرد قابل بیا تو رو ببینه دهن همشون بسته میشه. گفتم اما آقا جان یه چیزی هم هست که تازه یادمون اومده. یعنی به کمک زهرا تونستم بفهمم. چی آقا جان؟ اون روزایی بود که ازتون اجازه گرفتم تا با زهرا به حموم عمومی بریم. خب همون روزا بعد از 2-3 بار رفتن یکی از خدمه اومد و گفت خانم بزرگ دعوا کرده. گفته حق نداریم تنها از خونه بریم بیرون و باید حتما اون همراهیمون کنه. به اینجای حرفم که رسیدم آقام چنگی به موهاش زد و گفت لعنت بهشون. لعنت بهشون. میدونستم زیر سر خودشونه. پس چرا همون روز نگفتی؟ یادم نبود آقا جان. اونقدر شوکه شده بودم که اصلا ذهنم به اون خدمه نمیرسید. وایسا. نگران نباش آقا جان. فردا اونو هم میارم با همه رو در رو میکنم. جوری مجبورش میکنم حرف بزنه و اعتراف کنه به کاری که کرده که تو تاریخ بنویسنش. سرمو انداختم پایین و گفتم اما آقا جون هیچ آثاری از اون نیست. چطور؟ همون دیروز که یادمون اومد اول زهرا رو فرستادم بره پیش. اما زهرا کل عمارت رو گشته بود. از تموم خدمه هم پرسیده بود و هیچ کسی اون دختر رو نمیشناخت. یعنی چی که نمیشناخت؟ پس شما چطور بهش اعتماد کردید و با خودتون بردیدش؟ مگه قبلا توی عمارتون رو ندیده بودید؟ نه آقا جان. این عمارت خیلی بزرگه. بعدم که الان مدت هاست دور اینجا دیوار کشیدن. گفتم شاید از خدمه جدید باشه. اما ظاهراً گماشته خانم بزرگ بوده. اصلا مهم نیست آقا جان. مهم منم که تو رو باور دارم. همون که گفتم. قابل بیا تو رو ببینه دهن همشون بسته میشه. نمیدونم آقا جان. اینا منو میکشن. منو چرا حتما سرمو میبره. غلط میکنه. مگه من مرده باشم؟ حرف آقا جانم تموم نشده زهرا وارد اتاق شد. پشت سرش هم یکی از خدمه همراه با یک کاسه آب گرم و چند تا پارچه تمیز که تو دستش بود اومد داخل. سرمو از خون پاک کرد و صورتمو تمیز شست و تند و تیز دست و پامو تمیز کرد و لباسمو عوض کرد. آقا جانم که از اتاق بیرون رفته بود بعد از مدتی همراه طبیب وارد شد. طبیب زخمامو بست و چند تا ضماد داد و گفت چند روزی استراحت کنم حتما بهتر میشم. یادم شب شده بود. اما هنوزم صدای فریاد و عربده از اون طرف حیاط به گوش میرسید. از پنجره رو به ایوون و آسمون تیره و تاریک نگاه کردم و گفتم بالاخره کار خودشونو کردن. بالاخره اونی که نباید میشد شد. حالا دیگه رگ باد کرده اینا رو کی میتونه بخوابونه؟ زهرا هم همونطور که کنارم نشسته بود و داشت قاشق قاشق سوپ توی دهنم میریخت ریز ریز گریه کرد که گفتم واسه چی داری گریه میکنی زهرا؟ کاش هیچ وقت به این خونه نمی اومدیم آبجی. منوچهر و سردار هر چقدر بد بودن اما اینطوری با همون نبودن. الان شدن سگ درگاه خانم بزرگ. هرچی اون میگه گوش میکنن. دستمو گذاشتم روی دستش. درست میشه زهرا. فردا همه چیز درست میشه. زهرا تون دستاشو پاک کرد و گفت ایشالله آبجی. ایشالله. حالا هم نشستم بسته. بیا ببرمه توی ایوون بشینی. هوا بیرون خیلی خوبه. یکم باد به سر و کلت بخوره حالا احوالت بهتر بشه. بتونی شب و راحت بخوابی. منی که از دراز کشیدن توی رخت خواب کلافه بودم پیشنهادش رو قبول کردم و آروم آروم به کمک اون با هم رفتیم روی ایوون.
اما هنوز پام به ایوون نرسیده احساس کردم در عمارت باز شد و مردی وارد شد. تو نور کمسوی مهتاب هیکلش رو شناختم. خودش بود. و لحظاتی بعد وسط حیاط خودش و آقا جانم روبروی هم قرار گرفته بودن. آروم گفتم زهرا، تو هم سیاوش رو توی حیاط میبینی که داره با آقا جان صحبت میکنه یا فقط منم؟ زهرا نزدیکتر شد به لبه ایوون رو نگاه کرد. آره خودشه. لابد اومده تایید کنه تو پیششون کار میکردی. نه بابا، سرکارگرشون اینجا بود زهرا. فکر کنم اومده توضیح بده چرا اون روز پشت من در اومده. زهرا با تعجب نگام کرد. چرا در اومده بود؟ چون از من خوشش میاد. خب این که عالیه. نه دختر، عالی نیست. چون دیگه فکر نمی کنم از من خوشش بیاد. چقدر آیه یاس میخونی آبجی؟ بذار فردا قابله بیاد حرفاتو تایید کنه، دهنه همشون بسته میشه. مگه ندیدی آقا جان چی گفت؟ آره، ولی بعدش باید توضیح بدم که کجا کار میکردم. چی بگم زهرا؟ چه میدونم، یه راهی براش پیدا میکنیم. فعلا بذار این خانو رد کنیم تا خانهای بعدی هم خدا کریمه. زهرا حرف میزد و من چشمم به حیاط بود. سیاوش و آقا جانم چیزی به هم گفتن و بعد سیاوش وارد عمارت ما شد. آقا جانم هم پاتوند کرد به سمت عمارت آقا بزرگ. زهرا به محض اینکه متوجه ورود سیاوش به خونه شد از اتاق بیرون رفت و صداشو میشنیدم که تعارف میزد سیاوش بیاد داخل. آروم آروم رفتم و سر جام نشستم. لحظاتی بعد سیاوش وارد اتاق شد. اومد نزدیک و به سر و صورت خونیم نگاه کرد و با تعجب گفت چی به روزت اومده؟ کی این بلا رو سرت آورده؟ بگو تا مادرشو به عزاش بنشونم. سرمو انداختم پایین و گفتم برادرم. همون موقع زهرا رفت بیرون و در و پشت سرش بست و سیاوش گفت زینب امروز اینجا بود؟ بله، بالاخره دروغم برملا شد. من که گفتم راستشو به من بگو کمکت میکنم. خودت قبول نکردی. حالا ببین چه به حال روزت آوردن. با چشمای اشکبار نگاش کردم. چی کار میخوای بکنی؟ همین آشوبی که میبینی اینجاست میتونست تو خونه شما باشه. اون وقت من 1000 برابر بیشتر از اینجا خجالت زده میشدم. نگاه کلافش رو انداخت رو صورتم و گفت هنوزم نمیخوای بگی؟ چیو؟ راستشو چکاوک. تو رو خدا راستشو بگو. سرمو پایین انداختم. در مونده بودم. نمیدونستم اگر سیاوش بفهمه چی میشه. که دوباره خودش به حرف اومد. حرف بزن عزیز من با تمام وجود کمکت میکنم. قول میدم. و منی که به آخر خط رسیده بودم مجبور شدم بالاخره زبون باز کنم. و چه چیزی سخت‌تر از اون که جلوی کسی که عاشقانه دوستش داری مجبور به اعتراف بشی. بالاخره با خجالت لب باز کردم. زمانی که آقا جانم ناپدید شد منوچهر و سردار هرچی پس انداز داشتیم و خورد بردن و با رفقاشون خرج کردن. حسابی بی پول شده بودیم. داییمم که خودش دستش به زور به دهنش میرسید. واسه همین تصمیم گرفتم بیام رشت تو شالی کوبی کار کنم. اما نگهبانا اون روز رام ندادن و گفتن نیرو نمیخواین. سیاوش با تأسف چشمش روی هم فشار داد و گفت لعنت بهشون، کاش می اومدی پیش خودم. گفتم اصلا نذاشتم بیام داخل که بتونم تو رو یا هر کسی دیگه ای رو ببینم. خب چکاوک، بعدش چی شد؟ کجا رفتی؟ هیچی، گشتم دنبال کار. به هر جایی که فکر کنی سر زدم. هیچ کسی اما به دختر تنها و غریب کار نمیداد. همه یا معرف معتبر میخواستن یا میگفتن برو تو روستای خودتون. تو روستا هم که از دست منوچهر و سردار که اونقدر شر بودن کسی به هم کار نمیداد. تا اینکه خوردم به پست زیور خانم که ای کاش هیچ وقت نخورده بودم. حرفم تموم نشده زهرا به همراه سینی چای و شیرینی وارد اتاق شد. ازش خواستم تنهامون بذاره و بلند شدم و از توی ساکم داروی خوابی رو که دوباره از نو تهیه کرده بودم برداشتم و توی چاییم حل کردم. بعدش چی شد چکاوک جان؟ این چی بود ریختی اون تو؟ بدون اینکه به سوال جواب بدم گفتم زیور خانم گفت که خونه داره که دخترای بی‌پناه اونجا کار میکنن. من از همه جا بی خبرم خدا رو شکر کردم که بالاخره یه آدم خیر پیدا شده و میخواد دستمو بگیره. ازم پرسید شوهر دارم، گفتم نه. بعدشم کارشون رو توضیح داد و اونجا بود که من مات و مبهوت فقط نگاش میکردم. اصلا تا اون روز نمیدونستم همچین جایی هم وجود داره. واسه همین سری پیشنهادش رو رد کردم و خواستم از پیشش برم. ولی پیشنهاد یه پول قلمبه رو بهم داد. بازم گفتم نه. ولی اون که حسابی مصر بود آدرسش رو بهم داد و رفت. اما بعد از رفتنش فکر پول، آسایش، راحتی، لباسای کهنه و پاره‌ای که 5 سال بود پشت سر هم میپوشیدمشون و حتی نمیتونستم
یه چارقد نو واسه خودم بخرم. همه اینا وسوسه‌ام کرد. ولی بازم از عاقبتش ترسیدم و برگشتم روستا. وقتی رسیدم خونه دیدم زهرا داره گریه میکنه. منوچهر گوشواره مادرم از گوش زهرا کشیده بود ببره بفروشه. خون جلوی چشمامو گرفت. دنبالش رفتم و گوشواره‌ای که تنها یادگار مادرم بود و به زور ازش گرفتم و گفتم فردا واسش پول میارم. سیاوش زیر لب گفت حتما اون گوشواره رو خیلی دوست داشتی. بله، دوستش داشتم. اما دیگه چیزی برامون نمونده بود. 4 بچه صغیر بودیم که نه پدری بالا سرمون بود نه مادری داشتیم و هیچ کسی از پس مخارجمون بر نمی اومد. یادگاری مادرم آخرین چیزی بود که ازش مونده بود. اشاره‌ای زد به گوشام و گفت همینی که الان تو گوشته؟ دستی به گوشوارم بردم و گفتم بله. خب بعدش چی شد؟ چایم و سر کشیدم و گفتم به زیور خانم گفتم پیشت کار میکنم. به شرطی که بذاری از این دارو بهشون بدم و دست به هم نزنن. اولش مقاومت کرد. میگفت اگه این دارو بلایی سرشون بیاره شرش گردن اونو میگیره. اما وقتی متقاعدش کردم که فقط اونا رو به خواب عمیقی فرو میبره گفت اگه نفهمن اشکالی نداره. اما اگه فهمیدن دیگه طرفمو نمیگیره و باید خودم تاوانشو پس بدم. بعد از اینو یادم نمیاد. نمیدونم دیگه حرفی به سیاوش زدم یا نه. اما اینو میدونم که چشمام گرم شد و پلکام روی هم افتاد و به خواب عمیقی فرو رفتم. خوابی که مدت‌ها بود ازم ربوده شده بود و دائما نگرانی و دلشوره مهمون جونم شده بود. نمیدونم چقدر گذشت تا بالاخره نور راهشو به چشمام پیدا کنه. سیاوش پشت من از پنجره بیرون رو نگاه میکرد. وقتی بیدار شدم لبخندی به پهنای صورت زد و گفت ساعت خواب خانوما. چشمامو مالیدم و گفتم سلامت باشید و آروم توی جام نشستم. برق توی نگاهش رو دیدم. این دارو رو به گل بیبیم داده بودی. درسته؟ میگفت چکاوک که میاد آروم میگیرم و بیدرد میخوابم. گفتم یه بار این دارو رو یه طبیب واسه مادرم تجویز کرد. اینو بهش میدادیم تا بتونه بخوابه و از شر اون سرفه‌های وحشتناک خلاص بشه. وقتی خواب میرفت دیگه سرفه نمیکرد. ولی بعدش شد یه جزئی از زندگی من و 1 سال تموم ازش استفاده میکردم. بعد از اونم همه جا با هم بود تا اینکه طلعت دارو رو ازم برداشت و دیگه ندیدمش. اما رفتم و باز ازش تهیه کردم. نشست لب یه تخت و اول به صورتم خوب نگاه کرد. بعد نگاهش رو ازم دزدید و همونطور که با کف پاش روی زمین ضرب گرفته بود گفت یعنی این 1 سال هیچ کس؟ با اطمینان سرم رو تکون دادم. شراب، چای یا شربت، تو هر چی که میشد حل میکردم و بهشون میدادم. با شنیدن صحبتام کمی سکوت کرد. قلب من اما سبک شده بود. مدتی گذشت تا به حرف بیاد. سرشو تکون داد و گفت من جای تو نبودم که بگم چی کار میکردم. تا همینجاشم خوب فهمیدم که برادرات چجور آدمایی هستن. ولی من میخوام کمکت کنم چکاوک. بعدش چی؟ بعدش باید ببینیم چی پیش میاد. اگه بازم روی حرفاشون بمونن با سهراب خان صحبت میکنم از اینجا ببرمت. نور امیدی تو دلم روشن شد و گفتم جدی میگید؟ تلخ خندید. توی این مدت خیلی گشتم تا ببینم تو کجا کار میکردی. دروغ چرا؟ وجب به وجب رشت و گشتم. تنها جایی که نرفتم همین محله‌ای که زیور خانم داخلش خونه داره. گفتم محال این جور جاها کار کرده باشی. یعنی اصلا به ذهنم خطور نمیکرد. شما زیور خانم رو میشناختی سیاوش خان؟ خواهرش تو شالیکوبی ما کار میکرد. ولی بعد دیدم داره کارهای خلاف عرف انجام میده. ردش کردم بره. از اینکه سیاوش از طریق خواهر زیور خانمون رو میشناخت خیلی خوشحال بودم. چون غیر از اون فقط یه راه دیگه وجود داشت که زیور خانم رو بشناسه که خدا را شکر سیاوش از اون راه نمیشناختش. نفسی آسوده سر دادم و گفتم چه جوری کمکم میکنید؟ فردا قابله یه کوفتی بیاد پوزه اینا رو به خاک بماله باقیش با من. تو فقط حواست باشه. هرچی که شد تو فقط حرف منو تایید کن. چشم. یه سوال دارم چکاوک. بفرمایید. اینایی که بهم گفتی راست بود دیگه. تون سرمو تکون دادم و گفتم به روح مادرم قسم همش راست بود. من با دخترای اون خونه فرق میکنم. زیور خانم میدید من پول خوبی بهش میدم. 1 سال دهنش رو بست و به کسی نگفت تو اتاقم چی میگذره. آخه من نسبت به همه سهم بیشتری بهش میدادم. با این حرفم چشماش برقی زد و نزدیکتر اومد. اون قدری که فاصله بینمون قدری یه نفس شد. من عاشقت شدم چکاوک. حالا که راستشو بهم گفتی تا جون دارم. تا آخرین نفسم کمکت میکنم. کمک میکنم خلاص بشی.
کمی فاصله گرفتم و سرمو انداختم پایین. گل دست خاتون بفهمه چی میشه؟ هیچی نمیشه. یه کاری میکنم خودش بیاد خواستگاری. اینو گفت و آروم اشاره کرد تا دراز بکشم. به محض اینکه دراز کشیدم پا شد و پتو رو انداخت و گفت امشب و تو عمارت شما میخوابم. سهراب خان پیش باقر خان مونده. از من خواسته اینجا بمونم مراقبتون باشم. از اینکه آقا جانم اینقدر به سیاوش اعتماد داشت کیلو کیلو قند آب میشد تو دلم. اما یهو فکری شدم و گفتم چرا آقا جانم اونجا میمونه؟ نکنه حال آقا بزرگم بده. نگران نباش. بقیه دارن بدجوری بهش فشار میارن. این روزا ظاهرا سینه‌شون مداوم درد میکنه. گفتم الهی بمیرم براش. برا بیرون کردن من بهش فشار میارن. بگی نگی. مهمتر از اون عمارت اربابیه. میگن اول باید عمارت اربابی رو از تو پس بگیره، بعدم تو رو بفرسته بری روستاتون. آقا بزرگم رو اذیت نکنن. میدم بهشون. پس میدم. به خدا هر کاری بخوان میکنم. فقط منو ول کنن. دست از سر آقا بزرگم هم بردارن تا پیرمرد آخر عمری اینطور اذیت نشه. اتفاقا مقاومت کن. تو باید برنده این میدان باشی، نه بازنده. بذار پوزشون به خاک مالیده بشه. همون موقع زهرا آروم درو کوبید و گفت آبجی چیزی نمیخوری برات بیارم؟ نه زهرا باشه، من خوابم میاد. میرم اتاق بغل بخوابم. کارم داشتی صدام بزن. سیاوش گفت صحبت ما تموم شده زهرا خانم. بفرمایید داخل، من میرم بیرون. همین که زهرا اومد داخل ازش خواستم بره از خدمه بخواد تا اتاق مهمانو برای سیاوش خان آماده کنه. زهرا رفت و بعد از کمی برگشت و روی تختش دراز کشید. خوابم که نمی برد. نگاهم به سقف بود و دونه بدونه چوبا رو میشمردم که زهرا به حرف اومد. آبجی سیاوش خان دوستت داره؟ چه میدونم زهرا. وسط اینها گیر با گیر تو هم پیله کردی به این موضوع. نه آبجی، اما خوش به حالت. تا شنید چی شده اومد. همین یعنی عشق، یعنی دوست داشتن. زهرا وضعیت منو ببین. تو همین چند ماهی که اینجا هستیم ببین چند بار زخمی شدم و دست و پام شکسته. اون وقت به نظرت من خیلی دارم میبینم از این بس؟ نه، ولی اگه من بودم زنش میشدم. نالیدم. زهرا تو رو خدا آتیش نکشین قلب بی صاحبو. دستشو زیر سرش گذاشت و به سمتم برگشت. تو هم دوستش داری آبجی؟ مگه نه؟ گفتم بگم نه دروغه. سیاوش از روزی که قدم به این عمارت گذاشت فقط و فقط میخواست به دادم برسه تا من از شر رسول خانم بزرگ در امان بمونم. حسن نیتشو از روز اول به هم ثابت کرده. زهرا نیمخیز شد. پس آقا جان خوب آدمی رو خبر کرده تو این روزا. آره، بدون اینکه بدون ماجرا چیه پشتم در اومده. ولی آقا جان فکر کنم به خاطر این خبرش کرده که بفهم اصل ماجرا چیه. حالا کمکت میکنه آبجی؟ آره، گفت هرچی گفتم تو هم تایید کن. پس حتما فردا روز سختیه. آخه قراره همه حقوق بازار رسوا بشن. زیر لب بله‌ای گفتم و زهرا گفت پس بیا بخوابیم آبجی. اما من خوابم نمیبره زهرا. سرم داره میترکه. تمام تنم گزگز میکنه. زهرا همونطور که لحاف و گوش تا گوش روی خودش میکشید و به سقف خیره شده بود گفت وقتی سیاوش خانو نگاه میکنی چشمات برق میزنه. حالت عوض میشه. انگار امید میاد توی جونت میشینه. قلبم از شنیدن این حرفا از زبون زهرا داشت ذوب میشد. راست میگی؟ آره به خدا آبجی. چه فایده؟ گمون نکنم هیچ وقت به هم برسیم. تازه یه مادر بزرگ داره که اگه بخواد میتونه خونمو تو شیشه کنه. ای بابا، مثل این که ما هر جایی بریم یه ننه بزرگی هست که موی دماغمون بشه. گفتم ولش کن زهرا، تو بخواب، خسته شدی امروز. زهرا شب خیری گفت و چشماشو بست و خوابید. اما من از بیخوابی دوباره به بیرون چشم دوختم که دقایقی بعد دیدم آقا جانم ضربه‌ای به در زد و لایه در رو باز کرد. اومده بود ببینه ما در چه حالی. خودمو به خواب زدم تا دل نگران ما نباشه و کمی بعد متوجه شدم که عمارت رو ترک کرد و دوباره برگشت خونه آقا بزرگ. اما دمدمای صبح بود که احساس کردم سر و صدایی از توی حیاط میاد. از جا بلند شدم خودمو به زهرا برسونم که دیدم تمام زخمای تنم سر باز کردن و درد میکنن. به سختی و با هر ضرب و زوری بود زهرا رو با سر و صدا بیدار کردم. زهرا خوابالود نیمخیز شد و گفت جونم آبجی، چیزی لازم داری؟ نه، فقط یواش باش و برو دنبال سیاوش. حس میکنم یه نفر توی حیاطه. زهرای بیچاره از ترس پرید و بودو از اتاق خارج شد.
بعد از رفتن زهرا حس کردم سایه‌ای پشت در ایوونه. اما هرچی تلاش کردم از جا بلند شم و خودمو به در برسونم، اونقدر پاهم زخمی بود و تنم آشولاش که نمیتونستم کف پامو حتی واسه یه لحظه زمین بذارم. همه جا در تاریکی مطلق فرو رفته بود و جز کورسوی نور مهتاب هیچ نور دیگه ای نبود. لای پنجره اتاقم کمی باز بود. دستم روی دهن خودم گذاشتم تا جیغ نکشم. آخه نمیخواستم فرار کنه. میخواستم زهرا با سیاوش سر برسه و هر کسی هست بگیرنش. که بالاخره قامتشو تو نور مهتابی که توی اتاق پخش شده بود دیدم. غریبه بود و مشخص بود هیچ قصد خیری نداره. در ایوون آروم باز کرد. صدای پای سیاوش از راه رو اومد که مرد به سمتم خیز برداشت و مچ دستمو توی دستاش گرفت و منو به در تکیه داد و وزنش رو روی من انداخت. دستش که به سمت کمربندش رفت، شستم خبردار شد که برای بی‌عفت کردنم اومده بود تا آخرین حربه خانم بزرگ رو روی من عملی کنه. سیاوش به در میکوبید و مرد سیاه‌پوش و قوی هیکل خودشو بیشتر به من فشار میداد. در اثر اون همه فشار در باز نمیشد. سیاوش فریادی کشید و دستگیره رو رها کرد. مرد دستش رو روی دهنم گذاشت و من فقط تونستم گازش بگیرم. و در حالی که با هم گلاویز شده بودیم به سختی پاهامو بالا آوردم و توی شکمش زدم که آخی کشید و وحشی تر شد. دوباره دست به کمربند شلوارش برد، ولی همون لحظه سیاوش دوباره فریاد کشید. مرد تقلا می‌کرد تا لباسمو بالا بکشه، اما من با تمام قدرت تقلا می‌کردم بلکه نجات پیدا کنم. که سیاوش از پشت در گفت: چکاوک، برو کنار، دارم درو میشکونم. و همون لحظه ضربه‌ای به در خورد و مرد سیاه پوشو ترسون. بی هوا همونجا روی زمین نشستم و سعی کردم 4 دست و پا از دستش فرار کنم. با کنار رفتن من فشار روی در کمتر شد و سیاوش تونست بیا تو. توری توی دستش بود و داشت به مرد نزدیک میشد که سری دوید سمت پنجره و خودشو پرت کرد پایین. زهرا دوید پیشم و سیاوش رفت دنبال اون. اما بعد از چند دقیقه برگشت. چراغ نفتی رو روشن کرد. به اتاق به هم ریخت و پنجره باز چشم دوخت و گفت: چی شد؟ با صدایی که از شدت ترس و اضطراب از ته حلقم خارج میشد گفتم: اومده بود سرم بلا بیاره. زهرا همونطور که با چشمای گریه و شونه هامو ماساژ میداد گفت: قربونت برم. فرار کرد و رفت. همه چی تموم شد. دیگه نتونستم جلوی بغضمو بگیرم. و همونطور که قطره قطره اشک از گوشه چشمم سرازیر میشد گفتم: خسته شدم دیگه. تمام تنم درد میکنه. پام از شدت درد توان حرکت کردن ندارن. اگه سیاوش خان امشب اینجا نمونده بود معلوم نبود چه بلایی به سرم بیاد. این چه زندگی آخه؟ خدایا جونمو بگیر و خلاصم کن. سیاوش مهربون نشست کنارم و چشمای نگرانش رو به هم دوخت. کاریت کرد چکاوک؟ تو چشماش خیره شدم و گفتم: نه هیچی. و دوباره زدم زیر گریه. سیاوش نوچی کرد و همزمان آقا جانم وارد اتاق شد. اینجا چه خبره؟ هیچی آقا جون. لعنت به این خونه و اون ارثیه شو. من به خدا هیچی نمیخوام. از هر حقی استفاده میکنن تا منو نابود کنن. آقا جانم سرمو توی سینش فشرد. از همین ساعت به بعد از کنار جم نمیخورم. به خدا هیچ جا نمیرم. تو فقط گریه نکن و نترس. سیاوش از سر جاش بلند شد. سهراب خان، با اجازهتون من میرم بیرون سر و گوش یاب بدم. تا صبح چیزی نمونده. بیدار بمونیم بهتره. سیاوش رفت و زهرا هم لیوان آب قندی برام آورد و به زور یه جوره از اونو به خوردم داد. آقام کنارم روی زمین دراز کشید و سیاوش رفت بیرون. اما من بازم نگران بودم و این نگرانی هرچی به طلوع آفتاب نزدیک می شدیم بیشتر می شد. یادم از سر صبح دونه بدونه اعضای خانواده به عمارت ما اومدن و تا قبل از ظهر بشه همه توی سالن خونه نشسته بودن و منتظر بودن تا قابله بیاد منو ببینه. میدونستم رسول مطمئنه که من دختر نیستم، اما من که میدونستم چه خبره. واسه همین حسابی برای داد و بیداد کردن بعدش برنامه داشتم. نزدیکای ظهر بود که پیرزن فربه و قوی هیکلی از در اومد تو و به همه سلام کرد. خانم بزرگ به حرف اومد: بیبی سکینه، برو ببین این دختر ما عیب و ایراد نداشته باشه. پیرزن که حالا دیگه اسمش رو میدونستم گفت: چی شده؟ داماد پس فرستاده؟ نه، خودم بهش شک کردم بیبی. خیلی خوب، یه اتاق به من نشون بدید بریم. زهرا دستمو گرفت و کمکم کرد قدم بذارم به اون یکی اتاق. بیبی هم زهرا رو بیرون کرد و درو بست و اومد کنارم نشست. راستشو بگو، با کسی خوابیدی؟ قلبم به تپش افتاده بود و گفتم: نه هیچ کس.
حتی تن و بدن لخت منو هیچ کسی ندیده. دراز بکش معلوم میشه. دراز کشیدم و بیبی منو معاینه کرد و نگم از اون لحظات که دلم میخواست زمین دهم باز کنه و منو قورت بده. به چه حال و روزی افتاده بودم. آش نخورده و دهن سوخته که میگفتن من بودم. از شرم و خجالت داشتم میمردم که گفت بسه، بپوش بریم بیرون. لباسمو سری مرتب کردم. با خروج بیبی سری اومد به دادم رسید و ما هم لنگون پشت سر بیبی وارد سالن شدیم. به محض ورودمون بیبی با صدای رسایی شروع به صحبت کرد. دیدمش خانم جان. خب بیبی چی شد؟ دختره، دست نخورده است. ولی اگه شوهر کنه ازش هیچ خونی نمیاد. اینو به مادر شوهرش بگید که همون شب بیرونش نکنن و پس نفرستنش. با این حرفش اونم جلوی همه از شدت شرم خیس عرق شده و تموم دست و پام میلرزید. مرد و زن همه به من نگاه میکردن و با دهن باز همدیگر رو از نظر میگذروندن که خانم بزرگ گفت یعنی چی؟ مگه میشه؟ آقا بزرگ سرفه‌ای کرد و گفت بس جواهر، بس کن این موضوع رو. آقا جانم هم که کل صورتش از شدت فشار قرمز شده بود گفت بس کنید خانم بزرگ. این چند روز حسابی خونه من و بچه‌هامو تو شیشه کردید و تا تونستید اذیتمون کردید. تموم کنید دیگه این معرکه رو. آقا بزرگ زیر لب لا اله الا اللهی گفت. اما خانم بزرگ که دست بردار نبود بی توجه به حرفای آقا بزرگ و بیبی سکینه مطمئنی؟ بله خانم جان. اون قدری که تک تک بچه‌های این اتاقو من به دنیا آوردم. بجز این 3 آقا جانم که حسابی کلافه شده بود اما غرور رو از توی چشماش میخوندم که من سربلند از این آسایش بیرون اومدم. پول کف دست بیبی گذاشت و اونو به زور راهی کرد بره. بعد از اینکه بیبی رفت و جز خودمون و اعضای خانواده هیچ کس دیگه اونجا نبود، آقا بزرگ سر پا ایستاد و رو کرد به جمع و با حالت تهدید انگشتشو بالا برد. وای به حالتون که چه بلایی سر خودتون آوردید. فقط خدا به داد شما جماعت بیفکر و نادون برسه که با تناب پوسیده جواهر همگیتون افتادی توی چاه. اما من دیگه اون باقرخان سابق نیستم که چشمشو بست و سهرابشو از خونه بیرون انداخت. من تک تکیتون رو آدم میکنم. حالا بشینید و خوب تماشا کنید. و بعد منوچهر و سردار اشاره زد و گفت خصوصا شما 2 دیلاق که عقلتون به جای سرتون پشت پاتونه. از امروزم یا مثل آدم رفتار میکنید یا یه پاپاسی هم از این مال و منال گیرتون نمیاد. شیرفهم شد. منوچهر که قلدرتر از این حرفا بود در اومد واسه آقا بزرگ که ما مال این خونه چجوری میخوای بیرونمون کنی؟ بعدم چشمشو به آقا جانم دوخت. آقا ماما گفت بس کن منوچهر. بفهم داری با کی صحبت میکنی. اینا همه کمکاری منه که شما بلد نیستید احترام بزرگترتون رو نگه دارید. شما 2 دیروز خیلی تند رفتید. واسه همینم در این عمارت به روی شما بسته است. تا وقتی که یاد بگیرید چطور با خانواده‌تون رفتار کنید. چطور حرمت‌ها رو حفظ کنید. ببینید چه بلایی سر خواهرتون آوردید. به جای اینکه شرمنده باشید، ایستادید و 1 به 2 میکنید. آقا بزرگ با دست به پدرم اشاره کرد و ادامه داد. اما بقیه شما تا آخر تابستون دیوار میکشید دور خونه هاتون. همتون رو میگم. از حیات اصلی جدا میشید. برای خودتون عبور جداگونه بگیرید. من دیگه خوش ندارم ریختی هیچ کدومتون رو ببینم. خانم بزرگم پرقیس نگاش کرد. احسن باقرخان. احسن به شما. این چه وضعشه؟ چجوریه که پشت این دختره که معلوم نیست بچه یکیه در میای؟ اما پشت بچه‌های حلال ساده من نه. فقط چون شبیه معشوقه سابقته؟ آره. با این حرف خانم بزرگ دوباره زمزمه افتاد توی جمعیت و من سنگینی نگاه دیگرونو بیشتر از قبل روی خودم حس کردم که آقا جانم با خشم اومد حرف بزنه که رسول پا شد. با داد و بیداد مسئله حل نمیشه. این دختر 1 سال چیکار میکرد که اون همه پول در می آورد؟ چطور میتونست شکم 4 نفر رو سیر کنه؟ این باید همین امروز مشخص بشه. به هر حال غیرت ما اجازه نمیده دخترمون از هر جایی پول در بیاره. با این حرف رسول دوباره آه از نهادم بلند شد و احساس کردم زانوهام سست شدن. این چه مهلکه ای بود که توش گیر افتاده بودم. چرا تمومی نداشت؟ هر لحظه‌ای که حس می‌کردم قائله داره ختم به خیر میشه، یه جریان جدید پیش می اومد که یهو آقا جانم گفت سیاوش خان حرفی واسه گفتن داره. آقا جانم اینو گفت و دقایقی بعد در سالن باز شد و سیاوش اومد داخل. سلامی داد و رفت کنار آقا جانم نشست و گلوشو صاف کرد و گفت من تا امروز فقط تماشاچی بودم و توی این موضوع دخالت نکرده بودم. اما انگار دیگه نمیشه. واسه همینم اومدم حرفی بزنم و
پرده از حقیقتی بردارن. همه شما فامیل و خانواده چکاوک خانم هستید. ولی این مدت از 7 فوش غریبه بدتر باهاش رفتار کردید. خانم بزرگ که معلوم بود توقع این صحبت‌ها رو از سیاوش نداره گفت: چیکار کردیم آقا سیاوش؟ از شما بعیده که مرد با غیرتی هستید. رسولم گفت: من کاری به هیچی ندارم. فقط یکی به من بگه اونا از کجا میدونستن کجاش ماه گرفتگی داره. هر کسی باشه خونش به جوش میاد. سیاوش با شنیدن این حرف سرخ و سفید شد و پرواضح دیدم که دستاشو مشت کرد و گفت: ممکنه از یکی از خانمای حاضر در این اتاق شنیده باشن. شما آبروی این دختر رو میون این جمع بردید. چطور میتونید تو صورتش نگاه کنید و همچنان مدعی باشید حرفتون درسته؟ مگه ندیدید قابل چی گفت؟ پس چرا هنوز پافشاری دارید رو حرفایی که میزنید؟ سردار از سر جاش بلند شد. تو کار ما دخالت نکن. اصلا تو چی کاره ای؟ آقا جانم تشری به سردار زد. بس کن سردار. رسول، خودت بهتر از من میدونی کی به اونا گفته ماه گرفتگی جاش کجاست. نزار دهنم باز بشه. نزار بگم اونی که این موضوع رو لو داده اجیر شده یکی بوده. و بعد رو کرد به سیاوش. بگو پسرم. ادامه بده. با اجازهتون آقا سهراب. آقا سردار. رسول خان. من تو کار شما دخالت نمی کنم. فقط تو اون موردی نظر میدم که مربوط به خودمه. همتون میدونید که من مالک اون شالیکوبی نیستم. ولی چند ساله که مدیریتش با منه. اون روزی که چکاوک خانم برای کار اومده بودن، نگهبان باهاشون دعوا کرد و بیرونشون کرد. که همون موقع وسط دعوا کردنش من سر رسیدم و خواستم ازشون دلجویی کنم. به اینجای حرفش که رسید سرفه‌ای کرد و سرشو پایین انداخت و ادامه داد: و همونجا بود که دل از کف دادم. خانومی بود واسه خودش، با وقار، متین، مؤدب و اونقدر با غیرت که برای خرج خانواده‌شون دنبال کار میگشت. باهاشون صحبت کردم و از دلشون در آوردم. مدت کوتاهی بعد از اونم ازشون خواستگاری کردم. ایشون هم جواب مثبت دادن و ما نامزد کردیم. رسول کلافه از سر جاش بلند شد و با داد و فریاد گفت: دروغ میگی مرتیکه. اون روز پدرت اصلا چکاوک رو نمیشناخت. کی واسط رفته خواستگاری؟ چی بهت میرسه که روی گنداش سرپوش بذاری؟ برعکس رسول که تا تعقیب توقی میخورد، با داد و فریاد و توهین صحبت میکرد، سیاوش در کمال ادب ادامه داد: آقا رسول، تو نرید. من که بچه نیستم. این یه قرار بود بین ما 2 نفر. خانواده منم بیخبرن. من بهش گفتم کار نکنه. گفتم مهریه‌ای که برات تعیین کردم و پیش باها تصفیه میکنم تا زمانی که پدرت پیدا بشه. و اون وقته که با خانواده‌ام به خواستگاریش میرم و عقدش میکنم. خانم بزرگ بادی به قبقب انداخت. این که شد بد از بدتر. این دختر مگه خانواده نداشت؟ کدوم دختری رو دیدی اینقدر وقیح باشه که سر خود این کارا رو انجام بده؟ کی رو دیدی بی اذن پدرش جواب خواستگار بده؟ مگه بی صاحب بود؟ این بار من سکوتمو شکستم. داشتم. خانواده داشتم. شما که حتی واسه درمان یا حتی کفن و دفن مادرم هم نبودید. پدرم که مجنون بود. برادرم هم که غیرتی و دیوونه بودن. داییمم که کاری نبود و اجازه من دستش نبود. پس کاری ازش بر نمی اومد. اون وقت منو از کی خواستگاری می‌کردن؟ سیاوش در تایید حرفم گفت: بله. این دختری که اینجاست 1 سال نامزد من بود. اما خدای بالای سرم شاهده که هرگز پاکج نذاشتیم. بعد از پیدا شدن پدرشم که غیب شد بی‌دلیل، منم دنبالش بودم. تا اینکه دست سرنوشت دوباره ما رو روبروی هم قرار داد. من همینجا به خاطر این آشنایی مجدد از خانم بزرگ آقا رسول متشکرم. اولش نمیخواستم با خانوادم پا پیش بذارم و حتی واسه خواستگاری بیام. چون من خودم نامزد داشتم. ولی وقتی اصرارشون رو دیدم گفتم میام و بعدش میگم پسند نکردم. که اومدم و دیدم بله اون یار گم گشته توی عمارت شماست. آقا بزرگ اشاره‌ای به سیاوش کرد. من سیاوش رو خوب میشناسم. از 7 نسل قبل‌تر از خودش. تاییدش میکنه. مطمئنم هر حرفی که بزنه درسته. اما خانم بزرگ نمیتونه ساروم بشینه. و این بار از سر دیگه‌ای وارد شد. باقر خان، خوب داری بین بچه‌هات فرق میذاری. مرحبا. این شمایی جواهر خانم که دارید به هر چی اعتماد و آبرو که داشتم گند میزنید. اون از محمود، این از تو و رسول. هر نوع ارتباطی با عمارت سهراب از امروز به بعد قدغنه. باشه باقر خان. بچرخ تا بچرخی. اینو گفت و از سر جاش بلند شد و با همون غرور و تکبر همیشگیش از در رفت بیرون. پشت بند اونم آقا بزرگ و بچه‌های دیگه یکی یکی از در خارج شدن و رفتن. حالا دیگه فقط من و زهرا مونده بودیم با آقا جانم و سیاوش خان. آقا جانم با بغض اول به من و بعدم به سیاوش نگاه کرد.
آقا سیاوش، یعنی تو تمام این مدت تو خانواده منو حمایت میکردی؟ سیاوش سرشو انداخت زیر و نگاهشو از پدرم دزدید و گفت بله سهراب خان، اما نیتم خیر بوده و قسم میخورم که دست با خطا نکردم. آقا جانم که برق شادی رو توی چشماش میخوندم گفت ممنون پسرم. پس انشاءالله آخر هفته میتونید با خانواده برای باقی صحبت‌ها تشریف بیارید. چشم آقا سهراب، حتما مزاحمتون میشیم. اینو گفت و خداحافظی کرد و رفت. حالا دیگه فقط من و آقا جانم و زهرا مونده بودیم و ماجرایی که قرار بود مثل زهر تلخ باشه انگاری داشت برای من شیرین تموم میشد. سیاوشم قرار بود بیاد، این بار با خانواده، حتی با گلدست خاتون. ته دلم کیلو کیلو قند بود که آب میکردن. یعنی واقعا شهر خانم بزرگ و رسول از سرم کم شده بود. یعنی همه چیز تموم شده بود. یعنی همه حرفای سیاوش رو باور کرده بودن. از شدت شادی تو پوست خودم نمی گنجیدم. زهرا کمکم کرد، رفتیم تو اتاق و همونطور که داشت زخمای پامو با آب گرم میشست گفت آبجی، مثل شیرنقلا شدی. چرا هی میخندی؟ با این حرف زهرا به خودم اومدم و دیدم همینجور دارم میخندم و گفتم زهرا، آخه باورم نمیشه. انگار خوابم. تو رو خدا یه نیشگون اصلا بگیر ببینم بیدارم. یعنی میشه؟ اصلا چطور شد که اینقدر شیرین همه چیز تموم شد؟ خدایا شکرت. زهرا، انگار یه باری از روی دوشم برداشته شده. اینو گفتم و اشک شوق از چشمم روونه شد که زهرا گفت واقعا 1 سال نامزدش بودی؟ مگه میشه؟ خب نامرد، حداقل به من میگفتی. اخ میکردم. شنیدی که چی گفت زهرا خانم؟ شنیدم آبجی. پس واسه همین نمیتونستی بگی کجا کار میکردی. حتمی میترسیدی بگی آقا جانم و بقیه بیشتر از قبل قاطی کنن. آره. سری تکون دادم و گفتم هرچی که بوده و تموم شده. مهم اینه که من هیچ وقت تنمو به چوب حراج نزدم و امروز دماغ خیلیا بابت همین سوخت. زهرا لگن آب رو برداشت و همونطور که میرفت تا اونو پشت در بذاره و خدمه بیان ببرن گفت دست زیر سر ما آبجی. گفتم تو رو هم به زودی شوهر میدم. صبر داشته باش. قول میدم بهترین جا بفرستمت. مغموم نگام کرد. چه جوری آبجی؟ با این وضعیتی که من دارم هیچ کس منو نمیخواد. چه رسد به یه پسر خوب و خانواده دار. دامنمو مرتب کردم و گفتم شنیدی بیبی امروز چی گفت؟ خب راجع به تو؟ آره دیگه. گفت مادر شوهرش بگی. یادت رفته؟ خب واسه تو هم همین کارو میکنی. قبل از اینکه عروس بشی بهش میگی. بعدم با پول یه قابله رو میخرم. تا اونم همین حرفا رو جلوی مادر شوهر تو بزنه. نگران نباش. همه چیزو به من بسپرو. فقط نگاه کن ببین چطور واسه درستش میکنه. بعدم بشکنی زدم و ادامه دادم. حالا که بابت گذشته هیچ نگرانی ندارم، همتون خوشبخت میکنم. زهرا گفت میگم آبجی، امروز از خدمه شنیدم منوچهر و سردار از سربازی فرار کردن. گفتم ای بابا، راست میگی؟ واسه چی؟ ما بس نبودیم واسه دولتم شاخوشو نمیکشن. آخه اینا دیگه کیه؟ چقدر کله خرن. زهرا گفت آقا جانم آدمشون میکنه. اینجوری که امروز سروشون در اومد گفت حق ندارم بیان خونه، اونا حتما آدم میشن. زیر لب گفتم امیدوارم. و همون موقع در به صدا در اومد و آقا جانم وارد شد. اومد کنارم نشست و دستشو دور گردنم انداخت. هیچ چیزی تو این دنیا به اندازه دیدن شما دوتا که اینطور سر حال و سالمید منو خوشحال نمیکنه. زهرا اومد کنار زانوی آقا جانم نشست و خودشو لوس کرد و گفت آقا جان، میشه منو ببخشید؟ به خدا اون روز نادونی کردم. دست خودم نبود. انگار یه ابر سیاه دورمو گرفته بود و ولم نمیکرد. آقا جانم هیچی نگفت و من به حرف اومدم. آقا جان، خیلی وقت با زهرا سرسنگینی. تو رو خدا فراموشش کن. ببین الان چقدر دختر خوبی شده. تازه جون منو قسم خورده و قول داده که هیچ وقت اون کارو تکرار نکنه. چی بگم آقا جان؟ خدا میدونه که تو این 50 سال عمری که از خدا گرفتم بدترین روز زندگیم همون بود. گفتم حتی بدتر از روز مرگ مادر؟ بله، حتی بدتر از روز مرگ مادرت. دست من نبود کارایی که میکردم. چون مرگ مادره دست من نبود. مریضی بود و خدا داده بود. نمیشد کاریش کرد. تمام تلاشم هم کرده بودم. اما زهرا رو که توی اون حال و روز دیدم، فهمیدم چه بلایی سرتون آوردم. با نبودنم و تنها آرزوم توی اون لحظه این بود که زهرا برگرده. گفتم
شما مقصر نبودید آقا جان. بهتر از من میدونید که. آقا جانم سری تکون داد و من ادامه دادم. میگم آقا جان، یه سوال. شما اصلا عاشق مادرم بودید؟ آقا جانم با لبخند نگام کرد. بله. اول عاشق شدم، بعدم به دستش آوردم. بعدم شما متولد شدی و ما از این عمارت رفتیم. با تردید پرسیدم. واقعا؟ آقا جانم با اطمینان چشماشو روی هم فشار داد. شک نکن. شایعه زیاده. شنونده است که باید عاقل باشه دخترم. عشقی که بین من و مادرت بود باعث شده بود خیلیا به حسادت بیفتن. خصوصا که من قبلش نشون کرده ای داشتم و اونو به هم زده بودم. خب مشخصه که شایعه زیاده و 1000 حرف و حدیث واسمون در آورده بودن. اما مهم من و مادرت بودیم که میدونستیم دست با خطا نکردیم. لبخندی به پهنای صورت نشست روی لبم. پس یعنی حرفایی که پشت سر من میزدن همه دروغ بود. کاش همینو میتونستم تو روی گلدست خاتون بگم. اون روز جلوی حسین علی خان بدجوری منو سنگ روی یخ کرده بود و آبرومو برده بود. زهرا رفت بغل بابا و گفت حالا که میخوان چکاوکو ببرن فقط من و شما میمونید. پس تو رو خدا منو ببخشید. آقا جانم دستی به سرش کشید. باشه آقا جان، بخشیدمت. اما یادت باشه هرگز دیگه نمیخوام حتی بهش فکر کنی. چه رسد که دست به اونطور کارایی بزنی. بعد از اینم فکر کنم باید به تنهایی عادت کنیم دخترم. تابی به گردنم دادم و گفتم چه راحت منو بیرون کردید از خونتون. نه دخترم، جای تو روی چشمای منه. اما ما روزای خیلی سختی رو گذروندیم. فکر کنم وقتشه که یکم زندگی روی خوششو به ما نشون بده تا بلکه این سر منم آروم بگیره. خندیدم و گفتم دست شما درد نکنه. یعنی من هستم سر شما آروم نیست؟ آقا جانم چشمکی زد. ای همچین بگی نگی. گفتم ببخشید که از اولش راستشو بهتون نگفتم آقا جان. ولی شما هم بدجنس نشید دیگه. چجوری بدون من بهتون خوش میگذره؟ آقا جانم گفت اگه هر کسی جای سیاوش بود سرشو میذاشتم کنار سینش. ولی سیاوش با همه فرق داره. یه مرد واقعیه. جز جوان مردی هیچ چیزی توی این پسر ندیدم. میدونم تو اون یه سالی که میگه واقعا حمایتت کرده و نذاشته آب تو دلت تکون بخوره. و همونطور که گفت دست با خطا نکرده. زهرا اوهو میگفت و به آقا جانم خیره شد. او آقا جان، نمیدونی. کلی لباسای قشنگ، غذاهای خوب. خیلی وضعمون خوب بود. خدا واسه سیاوش خان خوش بخواد. خب خدا رو شکر دخترم. پیغام بفرستم داییتونم بیاد. بدون اون که نمیتونم دختر شوهر بدم. اینو گفت و سرمونو بوسید و از اتاق خارج شد تا کمی استراحت کنه. بعد از رفتنش من و زهرا هم از آسودگی خاطر یه دل سیر خوابیدیم. روزای بعد منوچهر و سردار که از خونه خانم بزرگ رونده شده بودن ناچارم برگشتن سربازی و تا حدودی آرامش به خونه برگشته بود. اما من ته دلم کماکان دلشوره داشتم. نمیدونستم من واسه چیه. اما مدام به خودم تشر میزدم که همه چیز تموم شده و بالاخره زندگی داره روی خوششو به من نشون میده. یادم چند روز بعد دایی و زندایی از روستا اومدن تا واسه مهمترین روز عمر من آماده بشیم. عمارت ما حسابی شلوغ شده بود و آقا بزرگم دائم به کارگرا دستور میداد تا همه چیز بهترین نحو انجام بشه. تا اینکه روز موعود رسید. از خانواده آقا جانمم به جز خود آقا بزرگ به هیچ کس نگفتیم تا واسه مجلس خواستگاری من بیاد. اون روز زهرا کمکم کرده بود، حمام کرده بودم و لباسای نو پوشیده بودم. زخمای تنمم کمی بهتر شده بودن و میتونستم تنهایی راه برم. دمدمای غروب بود که صدای در خونه بلند شد و من با شنیدن این صدا قلبم به پرواز در اومد. ماجرای چند روز پیشو مرور کردم. وقتی سیاوش اونجوری جلوی خانواده‌ام سینه سپر کرده بود و پشتم ایستاده بود و داشت ازم دفاع میکرد. اینکه چطور خودشو شخصا وارد ماجرای من کرده بود و من تو دلم خدا رو شکر میکردم که بهش اعتماد کرده بودم و بیشتر از این از خدا ممنون بودم که جوونی به این خوبی رو سر راه من قرار داده بود. همه با لبخند و شادی به استقبالشون رفتیم. کل خانواده‌اش اومده بودن. حتی یونس که میگفت روزای آخر مرخصیشه و میخواسته تو مراسم برادرش باشه. گلدست خاتونم کمی گرفته بود ولی اهمیتی نداشت. سیاوش از شدت شادی نه تنها لباش که چشماشم میخندید. مونس خانم و حسین علی خانم که از شادی رو پا بند نبودن. خواهرای سیاوش هم خوشحال بودن. حتی پری خواهر کوچیکه که فکر میکردم شاید حس خوبی به من نداشته باشه. مجلس شروع شد و بعد از کلی حرف و سخن از گذشته ها خاتون با اخمای گره کرده به حرف اومد. سیاوش برای ما تعریف کرد که یک سال سر خود
با دختر شما نامزد کرده بودن. بماند که این کارشون چقدر دور از عرف و زشت بوده. اما خب چه میشه کرد؟ خطایی که انجام دادن. ما هم دیدیم زشته. به دور از وجدانه، واسه همین گفتیم بیاییم و عقدش کنیم. آقا بزرگ که معلوم بود حرفای گلدست خاتون واسش خیلی سنگین بوده گفت: البته خاتون، اشتباه ورز شما رسوندن. سیاوش خان تو اون شرایط سخت فقط خواستن زیر بال و پر چکاوک رو گرفته باشن. وگرنه اون نامزدی که شما ازش حرف میزنین در کار نبوده. و البته خدا رو شکر که دخترم گیر آدم درستی افتاده. خاتون نگاه عاقلانه در صفی به آقا بزرگ کرد و گفت: به هر حال هرچی که بوده باقر خان، رسم به نامزد نشستن نداریم. آخر تابستون بعد از تموم شدن فصل درو عقد میکنیم و عروسمون رو میبریم. آقا بزرگ متوجه شد خاتون کوتاه بیاد نیست گفت: مشکلی نیست. انشالله به میمنت و مبارکی. حسین علی خان که تا اون لحظه ساکت بود یهو گفت: باقر خان، آقا سهراب، اگر اجازه بفرمایید امشب یه صیغه عقد بین این دوتا جوون خونده بشه تا انشالله بعد مراسمی گرفته بشه و عقد ثبت بشه و بعد از درو هم مراسم عروسی. آقا جانم اومد حرفی بزنه که آقا بزرگ با اشاره ساکتش کرد و خودش گفت: مشکلی نیست حسین علی خان. حسن نیت شما مشخصه. پس دلیلی نمیبینم مخالفت کنی. حسین علی خان لبخند به لب شیرینی از روی میز برداشت و گذاشت دهنش. مونس خانومم خوشحال انگشتر بزرگ جواهر نشونی که دستش بود و در آورد و به دست من زد. این نشون عروسم برای جواب بلایی که بهمون دادن. گلدست خاتون زیر لب قرولندی کرد. اما من اونقدر خوشحال بودم که اصلا متوجه حرفاش نشدم. حسین علی خانم ما گفت: خب سهراب خان، مهریه دخترمون چی باشه؟ آقا جانم محجوب مثل همیشه گفت: اختیار دارید حسین علی خان. مهریه نمیخواد. ای بابا، تعارف میکنی سهراب خان؟ خالی که نمیشه. باید یه چیزی باشه. آقا بزرگم به جای آقام جواب داد: بنویسید 20 تومن پول نقد که دریافت شد. حسین علی خان گفت: اختیار دارید باقر خان. چرا بنویسم دریافت شد؟ هر چیزی که مربوط به قبلنه توی همون گذشته مونده. از الان به بعد من طرف حساب شما. چکاوکم مثل دختر خودمه. هیچ فرقی با اون ستا نداره. مهریه‌شو می‌نویسیم 20 تومن پول نقد. مهریه رو تعیین کرد و رو به همه گفت تا صلوات بفرستن. همه صلوات فرستادن و خواهرای سیاوش دونه بدونه اومدن و با من روبوسی کردن. دایی مرتضی که تو تمام این مدت سکوت کرده بود، بعد از اینکه جمع کمی ساکت شد با بغض به حرف اومد: سهراب جان، چکاوک جان، شرمنده تو روی شما هستم که نتونستم تأمینتون کنم که تو مجبور بشی دست و همچین کاری بزنی. آقا جانم نوچی کرد: دشمنت شرمنده باشه آقا مرتضی. من به پشتوانه تو بود که 17 سال تمام راحت میرفتم این شهر و اون شهر واسه کارگری و بچه‌هام و زنم و دست تو میسپردم و خیالم راحت بود. وگرنه هیچ وقت نمیتونستم برم دنبال کار. دایی زیر لب تشکری کرد و گفت: فقط من یه حرفی با داماد دارم. سیاوش سرفه‌ای کرد: بفرمایید آقا مرتضی، من در خدمتم. سیاوش خان، خدا نخواست من و زنم بچه دار بشیم، ولی چکاوک جای دختر نداشته برای ما عزیزه. این 4 تا از روز اول انگاری بچه‌های خودمون بودن. میخوام بگم خیلی مراقبش باش. نذار آب تو دلش تکون بخوره. چکاوک دختر خیلی خوبیه. میتونین در کنار هم خوشبخت باشید. سیاوش محجوب مثل همیشه دست روی چشمش گذاشت و گفت: به روی چشمم. تا آخر عمر خودم نوکرشم. اینو گفت و من نگاه پرخیز و غضب گلدست خاتون رو دیدم که یهو حسین علی خان گفت: اصلا نگران نباش مرد. عین دختر خودمون میمونه. پری خواهر کوچیکه سیاوش که از همه سر و زبوندارتر بود به حرف اومد: خیالتون راحت باشه. ما خانوادگی عروس دوستیم. چکاوک جانم که عروس اولمونه و حسابی نور چشمی. تو دلم گفتم از قیافه کج و کله مادر بزرگت معلومه که همتون عروس دوستید. خلاصه اینطور بود که مجلس ما به خوبی خوشی پیش میرفت تا اینکه بالاخره خدمه‌ای که حسین علی خان پی عاقد فرستاده بود برگشت و اعلام کرد که با عاقد اومده. با ورود عاقد و نشستنش کنار سیاوش مجلسمون رسمی شد و عاقد گفت: من آماده خدمتم حسین علی خان. بفرمایید. حسین علی خان ما رو بهش نشون داد و گفت: جلوی جمع عقدشون کن سید. سید چشم میگفت. سید شروع کرد به خوندن و من دستامو توی هم قفل کردم تا لرزشش مشخص نباشه.
من به همین راحتی داشتم به عقد مردی در می اومدم که روزی توی خوابم نمی دیدم که همسرم باشه. اما حالا داشتم راستی زنش می شدم. سیاوشی که از روز اول پای حرفش مونده بود و آخرش هم منو از مخمصه خلاص کرد. همین سیاوشی که موقر و متین نشسته بود و سرشو پایین انداخته بود. مونس خانم چادر گلدار سفید رنگی رو از توی خلعتیایی که با خودشون آورده بودن انداخت روی سرم و صورتمو بوسید. پریم سری 2 کله قندی که همراهشون بود و برد و داد دست حسین علی خان تا بعد از بله دادن من اونا رو بشکونن. بالاخره بعد از 3 بار من بله رو دادم و رسما زن سیاوش و عروس حسین علی خان شدم و حسین علی خان قندا رو شکون. مونس خانومم اومد دوباره بغلم کرد و زیر گوشم گفت خوشبخت بشی دخترم. میدونستم سیاوشم روی حرفش میمونه و بالاخره به دستت میاره. اون زن مهربون نه مادر شوهر که فرستاده ای از طرف مادرم بود تا من احساس تنهایی نکنم. صورتشو بوسیدم و حالا نوبت حسین علی خان بود. اومد و سرمو بوسید و از جیبش مبلغی پول برای رونما کردن بهم داد. دونه بدونه همه با هم روبوسی کردن و بعدم نوبت بخش شیرینی شد. سینی چای هم وارد مجلس شد و به دست من سپرده شد تا دور بدم و وقتی تموم شد مونس خانم رو با آقام گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.